is Iran. The setting desert is کلفت خای. اینجا ایران است. سرزمین کلفت خایگان. The جاندار is Zahar the classic. The size in the تخم is picnic. در اینجا یک جاندار را می‌بینید که برخلاف ظاهر ساده‌اش خایگانی به قد پیکنیک دارد. But the people and not in the maps is life in. او به همه ثابت کرده است که بدون مغز هم میتوان زندگی کرد. The massive territory is انتخاب the positive کوهین and عقاب the ناتی تخمی. مسیرهایی که او برای تردد انتخاب می کند حوضه کوهی و عقاب خایه رفتن به آنجا را ندارند. The people the buffer is filming the super is mother the Israel. بیشتر مردم بر این باورند که او از ننه اسرائیل فیلم سوپر دارد. به همین علت اسرائیل با او هیچ کاری ندارد. The end in the motorway is beaming is among the Hassanians.